سلام، من خاطرم و معمولا کتابای فانتزی میخونم، ولی بعضی وقتا لازمه آدم از جنگای جادویی بزنه بیرون و با بهترین دوستش بره مسافرت یا بره به یه ویلای تابستونی. برای همین امروز قراره 2 رمان تابستونی بهتون معرفی کنم که بعد یه فانتزی سنگین حسابی میچسبن و قرار زبانتون رو هم تقویت کنن. پس بریم سراغشون. The Summer I Turned Pretty، تابستانی که زیبا شدم، یکی از کتابایی که تابستونی ترین وایب ممکنه داره و ما قراره همراه بلی تک تک تابستون هامون رو توی کازنز بیچ توی یک ویلای ساحلی بگذرونیم. بلی داستان ما به گفته خودش همیشه لحظه شماری میکنه تا تابستون بشه و دوباره برگرده به کازنز بیچ توی اون ویلای ساحلی که هر شب میتونه توی استخرش تا دیر وقت شنا کنه، با ماماناش فیلم ببینه، با کانراد، جرمایا و داداشش استیون برن کنار دریا بازی کنن، نمیدونم موج سواری کنن، هر چیزی که در مورد یک تابستون رویایی میتونه به فکرتون برسه رو بلی توی زندگیش عملا تجربه میکنه و شما هم قرار به خوندن این کتاب تجربه کنید. اما همه چیز خوبه، این وایبای گوگلی هستن تا اینکه یک تابستون که بلی برمیگرده تقریبا 15-16 سالش شده و قراره یک کمی داستانمون تغییر بکنه. چیزی که این کتاب و مهمتر از همه سریالش رو خیلی جذاب و شاید من بگم اعصاب خورد کن میکنه اینه که ما وارد یه لاو تراینگل میشیم، یه مثلث عشقی، و برای همینه که میگم جذاب. برای چی؟ به خاطر اینکه اینجاست که خواننده های این کتاب 2 دسته میشن، تیم کانراد و تیم جرمایا. البته اینو بگم همیشه یه تیم سوم به نام تیم آنتی بلی هستش که تقریبا همه به جز تیم خودشون عضو اون تیم هم هستن و حجم جنگ و دعواهایی که طرفدارها با هم دیگه سر تیماشون داشتن، مخصوصا توی فصل سوم، اونقدری به اوج خودش رسیده بود که پیج رسمی The Summer I Turned Pretty اینطوری بودش که اگر کسی بی احترامی بکنه، نمیدونم از حد بگذره و فلان، ما بلاکش میکنیم. خلاصه که بدونید که جنگ و دعوا خیلی جدی بوده. ولی در نهایت ماجرا چیزی که باعث میشه این کتابو بخونید یا سریالش رو ببینید، داستانش نیست به نظر من، وایبشه، اون حس و حال، اون تابستون رویاییه که میتونید با خوندن این کتاب یا دیدن سریالش تجربه کنید. چون ما خیلی وقتا تو دنیای واقعی این فرصت رو نداریم که بخوایم یه همچین تابستونی رو تجربه کنیم. انقدر رویایی توی یه همچین لوکیشن‌های، یعنی کافیه لوکیشن‌های فیلمبرداری سریال رو ببینید، واقعا قشنگن و شما با خوندن کتاب قرار برید و تو تک تک اون مکان‌ها زندگی کنید. و خیلی از کسایی که الان دارن سریال رو میبینن، چون الان که این ویدیو رو دارم ضبط میکنم سیزن 3 در حال پخشه و همه اینجوریان که ما نمیدونیم چرا داریم این سریال رو میبینیم، ولی نمیتونیم از دیدنش هم دست برداریم. اگر میخوایم بریم سراغ این مجموعه، باید مغز منطقیتون رو خاموش کنید و صرفاً با وایبش برین جلو. من قبلا موقع کتاب فابلم گفتم این کتاب فقط وایبه، داستان آنچنانی نداره. اینجا هم همینه، وایبه و باید مغز منطقیتون رو خاموش کنید، لذت ببرید و خب آره، همزمان هم بلی قراره اعصابتون رو خورد کنه. کسایی که تیم کانرادن مخصوصا سیزن 3 قراره خیلی اعصابشون خورد بشه، ولی میدونید تمام اینا میارزه به اون حس و حالی که قراره تجربه کنین، اون جاهایی که قراره بهشون سر بزنید. حالا من چرا انقدر از سریالش حرف میزنم؟ برای اینکه برای اولین بار تو زندگیم احساس میکنم یه سریال از کتابش بهتره. حالا هر دوشون یه سری نقطه ضعف هایی دارن ها، چه توی سریالش چه توی کتابش، ولی با توجه به فصل سومش و کتاب آخر بگیر Always Have Summer که خونده بودم، میدونید سریال واقعا قشنگتر بود. یعنی اون سکانس هایی که توی کتاب بود و میرسیدیم بهش و من اینجوری بودم وای اینجا اونجای کتابه، ولی میدونید موقع دیدن سریال به قدری فوق العاده بود که من اصلا موقع خوندن کتاب اون حس رو نداشتم. یعنی اونقدر برام قشنگ نبود که توی سریال جذاب بود. و این وسط بذارید من یه تشکر بکنم از کریس براینی به خاطر این بازی فوق العاده‌اش برای کانراد که این آدم میتونست با چشماش تک تک احساسات این شخصیت رو نشون بده. چطور ممکنه؟ واقعا چطور ممکنه؟ این رو هم بدونید که جنی هان نویسنده این مجموعه 2 سریال دیگه هم داره. یکیش هم دقیقاً از همون مجموعه کتابای دیگه‌شه، تو All the Boys I've Ever Loved و XOKT. یه جورایی خیلی فانن و میدونید صرفاً بعد واسه یه حس و حالش ببینید و اینکه یه سریال تینیجریه که قرار خوش بگذره. یعنی اگه سمت دنیای جنی هان می‌خواید برین، سعی کنید خیلی تحلیل نکنید، صرفاً لذت ببرید و خوش بگذرونید. در مورد نکات منفی مجموعه هم بگم، گفتم تحلیل نکنید. اگه بخواید تحلیل کنید اصلا نمیتونید بخونیدش. خب این اول از همه. دوم، کتابا میتونستن به جای 3 جلد قطعاً 1 جلد باشن، ولی کسایی که فن
این مجموعه شدن و فندومش در حال حاضر که سریال داره تموم میشه همه اینجوریم که ما چطوری قرار تابستون سال بعد بدون The Summer Return Party زندگی کنیم. یعنی همه اینجوریه که نمیشد یه فصل دیگه هم بسازید و خلاصه که باید ببینید واقعا از وایبش قرار لذت ببرید یا نه. اگه لذت ببرید میتونید بارها و بارها بخونیدش یا ریواچ بکنید سریال رو. و اینم بگم که شخصیت‌های کتاب بچن 16-17 سالشونه، فوقشون آخرا 21 و خیلی نابالغن. یعنی اینو از همین الان بدونید دارین سراغ چی میرین. تصمیماشون هم به نظر غیر منطقی و مسخره است. برای همین بدونید و اعصابتون خورد نشه. این مجموعه کتاب ترجمه نشده ولی سطح زبانش به شدت آسونه و واسه کسایی که میخواین اولین کتاب زبان اصلیتون رو بخونید 100% بهتون پیشنهاد میکنم برین سراغش. اصلا به کتاب و موضوعش کار نداشته باشید. داستان آسونه، شخصیتاش تینیجرن و نصف جملاتی که میسازن با کوله. یعنی با یک کلمه کول اینا نصف جملاتشون رو میسازن میرن جلو و به شدت میتونه ترس شما از خوندن زبان اصلی رو بیاره پایین. حتی اگه واسه لسنینگتون یا فیلم و سریال دیدن دنبال سریال ساده این، حتی سریالش هم همونقدر ساده است. یعنی جملاتشون، همه گفتگوهای روزمرهشون از بس که ساده و به زبان امروزیه فهمش واسهتون آسونه. خلاصه که حتما پیشنهاد میکنم واسه تقویت زبانتون برید سراغ این مجموعه، مخصوصا این که فندام بزرگی داره. یعنی قشنگ میتونید برید خودتون رو توی یه دنیای انگلیسی زبان غرق کنید و ما واسه هر کتاب و فیلمی واقعا این حالت رو نداریم ولی اینجا داریم، پس ازش استفاده کنید. People We Meet on Vacation کتاب بعدیمون داستان پاپی و الکس رو دنبال میکنه. یک رومنس کیوت Friends to Lovers با وایب مسافرت که قرار از خوندنش حسابی لذت ببرین و بهتون خوش بگذره. توی داستانمون ما پاپی و الکس رو داریم که هر تابستون از زمان کالجشون با همدیگه میرفتن مسافرت تا اینکه توی آخرین تابستون یه اتفاقی میفته که اینا بعد از اون دیگه با همدیگه حرف نمیزنن. حالا وقتی که داستان شروع میشه پاپی میخواد واسه یه آخرین بار این شانس رو به خودش و الکس بده تا بتونه دوستیشون رو دوباره سرپا کنه. ولی چیزی که در مورد این کتاب خیلی جذابه شخصیت‌هاشن. میدونید کتاب در عین حال اینکه خیلی فانتزی و گوگلی طوره شخصیت‌های خیلی واقعی داره. یعنی رابطه الکس و پاپی، نوع صحبتشون، من یادم اون فصل‌های اول که مثلا پاپی می‌خواست به الکس پیام بده بعد چند سال، میدونید تمام احساساتشون، اون تنش بینشون، اون حس آشنایی که بینشون هست، اون دوستیشون به قدری واقعیه که واقعا میدونید به دلتون میشینه، میتونید باش ارتباط برقرار کنین. و چون خیلی وقتا خیلی آمون یه سری دوستیایی داشتیم که بی دلیل میدونید به هم ریختن و از هم دور شدیم و این کتاب یه جوری اون حس و حال رو داره و خیلی واقعیه. چیز دیگه هم که هسته شخصیت پاپی و ترکیب پاپی و الکس با هم دیگه. ببین فانن خنده دارن، واقعا بهتون خوش میگذره و مسافرت های این دو نفر طوریه که انگار شما هم تمام این مسافرت ها رو باهاشون رفتین. و مورد بعدی هم که هستش اینه که این کتاب توی زمان حال و گذشته روایت میشه. ولی تنها نکته منفی که در مورد کتاب بود این بود که من میدونید اون فلش بک هایی که به گذشته بود یکم برام حوصله سربر بود، چون دوست داشتم بدونم تو زمان حال چی میشه. میدونید دوست داشتم بدونم الان شخصیت ها میتونن دوستیشون رو دوباره برگردونن یا نه. ولی نویسنده خیلی خوب از همون اول تونسته بود این حس کنجکاوی رو در من ایجاد بکنه که آره اون آخرین تابستون چی شد، آیا شخصیت ها میتونن دوباره دوستیشون رو اوکی کنن یا نه. و انقدر این حس قوی بود که شما به خوندن کتاب ناخودآگاه ادامه میدادید. خلاصه که یک کتاب رومنس حال خوب کنه که بعد یه فانتزی سنگین مثل آنکس استورم که واسه کسایی که خوندن ویدیو تحلیلش رو گذاشتم واقعا میچسبه. یعنی من بعد آنکس استورم تو وضعیت فروپاشی روانی بودم، رفتم سراغ این کتاب و واقعا حالم خوب شد. خلاصه که پیشنهادش میکنم. تنها چیزی که هستش این کتابم ترجمه نشده. من نمیدونم چرا خیلی از کتابای امیلی هنری ترجمه شدن به جز این کتاب. سطح کتاب زبان آسونه، میتونید بخونیدش و فیلمش رو هم نتفلیکس ساخته و جنیری همین امسال قرار پخش بشه و فیلمش هم ادابتیشنش به شدت دقیقه. یعنی من وقتی که برای اولین بار بازیگر الکس رو دیدم، بازیگر پاپی رو دیدم، یعنی اینطوری بودم که این خود الکسه. انقدر عکساش دقیق بود، نمیدونم حتی لباسای شخصیت ها دقیقاً همه چی بر اساس کتاب بود. در مورد امیلی هنری هم بهتون بگم که اگه دوست دارید از این نویسنده کتاب بخونید، چند تا از کتاباش ترجمه شدن. حالا هپی پلیس داستان دو نفر رو دنبال میکنه که میدونید یه حالت فیک دیتینگ تور داره. قبلا با هم دیگه بودن ولی الان میخوام برن پیش دوستاشون ولی نمیخوام به دوستاشون بگن که الان با هم نیستن.
اونم توی یه ویلای تابستونی طور اتفاق میفته. بیچ رید رو داریم که داستان 2 نویسنده است که میخوان کتاب بنویسن ولی دوتاشون انگار توی یه حالتی که نمیتونن و میخوان به هم دیگه کمک کنن و اینجا یه حالت رومانسی داریم. کتابای دیگه هم هستن مثل فانی استوری یا بوک لاورز. اگر دوست داشتین برین سراغشون. من خودم هنوز قانع نشدم بیچ رید یا هپی پلیس رو بخونم، ولی اگر دوست داشتین این کتابا ترجمه شدن از این نویسنده. اگه تا اینجا اومدین کتاب‌هایی با این وایب میشناسین به معرفی کنین. من واقعا هنوز نتونستم کتابایی رو پیدا بکنم که این حس و حال رو به من بدن. یه مجموعه تازگی‌ها دیدم اینه Every Summer After، نمیدونم و چند تا جلد بعدیش، اونا هم تقریبا یه همچین حس و حالی دارن. منتها یه کمی احساس میکنم فضای کتابا مخصوصا کتاب اول Every Summer After دارک‌تره، چون حالت سوگواری و خیانت و نمیدونم با اینکه فرنس سولورزم است ولی این مدل وایبا رو داره. یا کتاب دومش تو حال و هوای دریاچه و نمیدونم اینجور چیزاست. بعدیش نمیدونم توی مسافرتن شخصیت ها. حالا اگه این مجموعه رو خوندین بهم بگید که چطوریه. همین، مرسی که تا اینجا بودید. چنل رو سابسکرایب بکنید. اگه کتابی ایده ای برای ویدیو بعدی دارین بهم بگید و میبینمتون.